میان کوچه ها، برای حمله ناگرفته خون پای ریخته، برای زن زندگی آزادی، برای شادی وطن، برای تو ما وطن، برای زن زندگی آزادی. درودهای انقلابی من رو پذیرا باشید بینندگان عزیز تلویزیون حزب کمونیست ایران و همراهان همیشگی برنامه زنده ویژه خیزش مردمی و انقلاب سراسری ایران. خوشحالم که یک بار دیگه این فرصت فراهم شد تا در خدمت شما عزیزان باشم. همراهان، شما میتونید از طریق شماره تلفنی که در پایین صفحه تلویزیونتون حک شده در طول شبانه روز از طریق پلتفرم تلگرام ویدیوها، تصاویر و عکس‌ها رو که از این خیزش انقلابی ثبت میکنید برای ما بفرستید. همچنین میتونید در زمانی که پخش زنده داریم اگر سوالی از مهمانان گرامی داشتید چه از طریق تماس و چه از طریق پیام سوالاتتون رو از این عزیزان بپرسید. صدای ناقوس مرگ رژیم جمهوری اسلامی ایران رو نه تنها مردم ایران بلکه مردم همه جهان شنیدند و این صدا رو رساتر از همه این خود سران رژیم هستند که شنیدند. 44 سال رژیم با سیل عظیم آخوندهای وراج و خرافه پرست سعی داشت که افکار پوسیده و مرتجع خودش رو در جامعه پیاده کنه. 44 سال با سرکوب خشن و عریان هر صدای مخالفی رو خفه کرد و معترضین رو سرکوب کرد. اما امروز خامنه ای از جهاد تبیینی حرف میزنه. مگر 44 سال جز این چه کاری انجام دادند؟ نزدیک به 4 ماه از خیزش انقلابی زن زندگی آزادی می‌گذرد و رژیم با انواع و اقسام ابزارهای مختلف سعی در سرکوب این خیزش انقلابی داشت و نتونست و امروز از جهاد تبیینی حرف میزنند. برای ارزیابی از این خیزش انقلابی با شکوه امروز همراه هستیم با رفیق محمد رضا شادگونی، فعال سیاسی و عضو سازمان کارگران انقلابی ایران راه کارگر. رفیق جان سلام و درود، خیلی خوش اومدید. بسیار خوشحالم که در برنامه امروز در خدمت شما هستم. منم سلام عرض میکنم به شما و بینندگان و شنوندگان عزیز تلویزیون حزب کمونیست ایران. زنده باشید. بسیار سپاسگزارم از اینکه وقتتون رو در اختیار تلویزیون ما گذاشتین. همونطور که مطلع هستین خامنه ای در قم برای چندمین بار بعد از سکوت طولانی که از آغاز این خیزش انقلابی داشت برای چندمین بار فکر کنم داره هذیانگویی میکنه و از جهاد تبیینی حرف زد. شما نظرتون در مورد حرفای خامنه ای و این تناقضاتی که در حرفاش هر بار پیش میاد و حتی دیروز در قم چیه؟ به نام تمام شهدای انقلاب و خیزش درخشان مردم ایران، والله من فکر میکنم که همونطور که خود شما اشاره کردید درماندگی رژیم قطعیه. یعنی حالا حتی میبینید که در درون خودشون شکاف‌های خیلی ملموسی وجود داره. یعنی در واقع همین آخرین صحبت‌های خامنه‌ای رو گوش بدید، مثلا داره به اصطلاح دلداری میده به افرادی که قراره که مردم رو سرکوب بکنند و سرکوب میکنند و اینها. مثلا اینو خبرها و اینها نشون میده دیگه. در تمام اینها میخواد نشون بده که در واقع میتونیم جلو اینها وایستیم.
منتها هر قدر که جلوتر اومده ایم در همین 4 ماه گذشته، واقعیت ماجرا اینه که اولا جنبش با شتابی خیلی به اصطلاح گسترنده داره به اصطلاح پیش میره، خیلی به اصطلاح سریع داره پیش میره. کافیه در رابطه با این شتاب گسترش جنبش، این جنبش رو مثلا با انقلاب سال 57 مقایسه بکنیم. مثلا اون حرکت لااقل 15 ماه طول کشید و در 5-6 ماه اول در واقع حرکت ها به صورت زنجیره‌ای و با فاصله های طولانی طولانی بودن. مثلا از 40 هایی که خیزش نمیدونم قم، خیزش تبریز، خیزش نمیدونم جاهای مختلف فلان که اینجا شروع شد و اینها، وسط ها معمولا خیلی حرکت های بزرگی نبودن. 5-6 ماه اول در واقع از شهریور سال 57 بود که یک دفعه توده‌ای شد و اینا. با اینکه در این 4 ماه گذشته ما برخلاف اون دوره در واقع هیچ گسستی نداشتیم. همیشه البته فراز و فرود طبیعیه که وجود داشته باشه در حرکت‌های مردم، ولی تقریبا هیچ شب و روزی نبوده که حادثه نبوده باشه و مردم در مناطق مختلف کشور به اصطلاح حرکت‌های علیه رژیم با شعار سرنگونی، با شعار مرگ بر جمهوری اسلامی، با شعار مرگ بر خامنه‌ای و الی آخر نداده باشند. این مسئله خیلی به اصطلاح چشمگیریه و اینها همه در حالی صورت میگیره که کشتارهای به اصطلاح خیلی بیرحمانه اتفاق میفته. مثلا میبینید که چطوری میخوان که جوانان ما را بترسونن، میخوان که در واقع هرچه بیشتر خانواده ها رو وادار بکنن که نذارن فرزندانشون در کف خیابون بمونند و اینها. و یک چیز خیلی چشمگیری هم که اینجا وجود داره اون عبارت از اینه که اولا مسئله زن مطرح شده. این خیلی مسئله مهمیه، فقط سرنگونی جمهوری اسلامی نیست. واقعیت ماجرا اینه که این بار یعنی اون دوره مثلا میگفتن که مرگ بر مثلا شاه، مرگ بر فلان، اونم از دوره‌های خاصی گفتن و اینا، ولی حالا اصلا شعارهای خیلی کلی گفته نمیشه، بلکه یک نوعی روی یک خواست اثباتی متمرکز شدن مردم. اونم عبارت از اینه که مسئله زنان قبل از هر چیز، نه که مسائل دیگه وجود نداره، اصلا جرقه این آتش، این خیزش بزرگ در واقع با مسئله زنان و با شهادت ژینا امینی شروع شد دیگه، خیلی روشنه. ولی چرا این شروع شد؟ میدونیم که قبل از این که این حرکت شروع بشه، حرکت‌های اعتراضی وسیع در 4-5 سال گذشته وجود داشته. لااقل از سال 96 به این ور مدام زحمتکشان کشور، کارگران، معلم‌ها، بازنشسته‌ها، کشاورزها، ملیت‌های زیر ستم، اینا مدام حرکت‌هایی می‌کردن، تظاهراتی می‌کردند و اینا. منتها غالباً این حرکت‌ها نه اینکه انحصارا، غالباً روی مسائل معیشتی و اینها متمرکز می‌شد. ولی جالبه که ماجرای مهسا که پیش اومد، ژینا امینی که پیش اومد، اصلا به صورت ناگهانی و خیلی برقاسا شعار سرنگونی مطرح شد. یعنی قضایا اونقدر در واقع تلمبار شده بود که یک دفعه این مسئله جرقه که زد اصلا به جرقه بود به یک انبار بارود. اصلا اصلاح مردم بلافاصله شعار سرنگونی دادن و در این ماجرا بخش‌های مختلف مردم بلافاصله از این حرکت دفاع کردند. یادمون باشه که بلافاصله به ژینا امینی عنوان در سراسر ایران دختر مردم ایران لقب دادن، دختر ملت ایران لقب دادن. این مسئله کمی نیستیم. و مسئله دیگری که خیلی چشمگیر بود، مسئله
به اصطلاح این جمهوری اسلامی که ضد زن هستش، مخصوصا چهتری زن در واقع در پرچم جمهوری اسلامیه و هویت جمهوری اسلامی اگر برابری زن و مرد اتفاق بیفته واقعا از هم متلاشی میشه. البته در تا جمهوری اسلامی هست چنین چیزی اصلا به اینها تن نمیدن، ولی علاوه بر این سیستم آپارتایدی که جمهوری اسلامی داره، در 2 منطقه از کشور ما خیزش ها اصلاح ابعاد خیلی وسیع‌تری پیدا کردن. در کردستان از همون اول، از فردای مراسم تشییع جنازه مهسا، و در بلوچستان که اون هم بالاخره با یک مسئله مربوط به زنان ارتباط داشت. و اینا توجه داشته باشید، مسئله زن یعنی این که کهتری زن، این که زن بایستی حجاب داشته باشه، این هویت جمهوری اسلامی. و همینطور در مخصوصا 2 منطقه کشور که غالباً مردمشون شیعه نیستن، سنی هستن و جمهوری اسلامی اساساً شهروندی رو که شیعه نباشه به عنوان شهروند کامل نمیپذیره. اینو در به اصطلاح قانون اساسیشون هم منعکس، آدم میتونه اینا رو یکی یک اصلا بر بشماره. بنابراینه که ماجرایی که اتفاق افتاده و میبینید که اینا هی میخوان دور مسئله بچرخن و بگن نه هیچ اتفاقی نیفتاده، با حال که در واقع رویارویی مردم روی مسئله متمرکز شده که هویت پایه‌ای جمهوری اسلامیه، یعنی قوانین شریعت. این اصلا ولایت فقیه برای این در واقع میگه به وجود اومده که قوانین فقه اسلامی رو اجرا بکنه دیگه. البته فقه اسلامی هم که همش هم قبول ندارن، فقه شیعه رو قبول دارن، ولی حالا ببینید به جایی رسیده ایم که ما مثلا یک روحانی سنی خیلی شناخته شده ولی معتقد به قوانین اسلام، منظورم مولوی عبدالحمیده دیگه، که در بلوچستان ظاهرا بلوچ‌ها رو خیلی ها فکر میکردن که خیلی سنتی هستند و اینها دیگه ها. میبینید که این آدم صحبت میکنه و میگه همه حق دارن حاکمیت از آن مردم و مهمتر از همه از زنان باید دفاع بشه، فلان بشه. حالا مبهم میگه اونو، ولی حتی عذر میخوام ناشی از چیه این که مواضعشون رو اینقدر سریع تغییر دادن؟ این تغییر مواضع ناشی از چیه؟ ناشی از اینه که در تمام کشور خیزش و حرکت مردم اونقدر سریع در تقابل با جمهوری اسلامی و قوانین شریعت که این آدم متوجه شده این رو. این آدمی بوده که خودش مکتب‌های به اصطلاح اسلامی درست کرده، یا عالم نمیدونم از اسلام دفاع میکنه، هنوزم که هنوزه که دفاع میکنه مسلماً. منتها میاد میگه که این آدم میاد میگه که حتی بهائیان حق دارن شهروند کامل کشور باشن. شما یعنی توجه داشته باشید که مثلا آدمی مثل مولوی عبدالحمید که یک آدم معتقد مسلمان هست، منتها متوجه شده که وضعیت چنان بحرانیه که این رژیم آینده‌ای نداره و از این مهمتر متوجه شده که اگر اینها دوباره بتونن نیروی خودشون رو بازیابن جمهوری اسلامی، بیش از هر چیز همین روحانیت سنی رو در بلوچستان سرکوب خواهند کرد و فلان. بنابراین در واقع متوسل میشه به اون اراده مردم و داره میگه که حق حاکمیت از آن مردم فلانه. آیا قضیه از این به اصطلاح دراماتیک‌تر میشه به اصطلاح چی باشه؟ مسلمه که نه. خامنه‌ای میاد میگه که اینها یه عده‌ای هستن که نمیدونم خارجی‌ها فلان کردند و اینها. تصادفاً در این حرکت تمام به اصطلاح شعارها و تمام به اصطلاح تکانهایی که در بخش‌های مختلف مملکت صورت میگیره، واقعیت اینه که ارتباطی به خارج نداره. این از قهر جامعه، از رویارویی 40 و چند ساله جمهوری اسلامی با مردم ایران بلند شده. یعنی فکرشو بکنید که زن ایرانی
اصلا در هر لحظه ای که در فضای عمومی باشه احساس میکنه که در واقع در شکارگاه جزمه های رژیمه. خب این ماجرا رو یه روزی شاید ایرانی هایی که هنوز بر سالاری عهد بوقی رو داشتند و فلان نمیفهمیدن. حالا حتی اون سنتی ها میگن که شما حق ندارید اینطوری برخورد بکنید با زنان. حالا حتی زنان محجبه در شهرهای بزرگ ما متوجه میشید دیگه، خودتون میگن، اصلا نشون میدن، میگه حق دارن زنها چه حجاب چه غیر حجاب، حق دارن هر طوری که میخوان به اصلاح به فضای عمومی برن. مهمتر از همه زنها توجه داشته باشید که در 40 و چند سال گذشته جمعیت ایران بیشتر شهرنشین شده و علاوه بر این شوک جمهوری اسلامی کل جمعیت ایران رو بیدار کرده. اون شوکی که ناشی از به اصطلاح اعمال تاریک اندیشی وحشتناکی که بر جامعه ما در تمام 40 و چند سال گذشته تحمیل شده و در قدم اول زنان ایران هستند. شهرهای قسمت اعظم در وقتی که انقلاب شد زیر 50% مردم ایران در شهرها بودن، شهرنشین بودن. حالا نزدیک به 80% جمعیت ایران در شهرها هستند. اون موقع واقعا بخشی از زنان که مثلا تحصیلات عالی میکردن واقعا یه اقلیت محض بودن. حالا در دانشگاه ها تعداد نسبت زنان به مردان حتی بیشتر هستش. این معنا داره دیگه، اینها نشون میده. و بعد این زنانی که تحصیل میکنن واقعا میتونن به اصلاح از تحصیلاتشون استفاده بکنن. توجه داشته باشید که بالای 60% زنان ایران به اصلاح زنان دانشجویان زن هستند. منتها به اصلاح نسبت اشتغال زنان به جمعیت به اصلاح در خور کار، اونهایی که آماده کار هستند، حالا به حدود 1/10 صعود کرده. 1/10 هستش. از هر 10 زن 1 زن میتونه فقط میتونه کار پیدا بکنه و غالب کارها هم کارهایی هستن که به اصطلاح هیچ حمایتی ازشون نمیشه. توجه داشته باشید که این به این معنا نیست که زنان حالا شاغل نیستن. بخش بزرگی از زنان در جمعیت شهری واقعیت اینه که با تک نانآور نمیتونن زندگی بکنن. طبیعتا خیلی از خانواده ها زنهاشون هم دختراشون هم به یه نحوی به سن کار که رسیدن کار میکنن، منتها هیچ جا در آمار نمیادین، هیچ جا پوششی ندارن. حتی البته کارگرای مردم پوشش ندارن، اونها هم از حمایت قانونی برخوردار میان، منتها زنها اصلا به حساب نمیان. رژیمی که آشکارا داره میگه که زنها برای آنکه کار کنند دورکاری رو سازمان میده. میدونید که در اقتصاد دورکاری یکی از خشن‌ترین اشکال بهره کشی رو به اصطلاح سازمان دادن دیگه. یعنی که در مثلا زن بیاد مسائل اون مثلا چیزی رو که کاری رو که انجام باید بده ورداره ببره، هیچ حمایتی ازش نیست، از شرایط کار، از محیط کار، از اینکه چی ببره چی نکنه چی بکنه. این حرفا، این وضعیت ها باعث شده که زنها نه فقط به عنوان زن مسئله حجاب اون جرقه رو زد، ولی ما مسئله حجاب در واقع جواز ورود زنان به فضای عمومیه، ولی از اون بیشتر نیست. زنان ایران، فقر در ایران بیش از خیلی از همسایه های ما در منطقه هستش. فقر زنانه تر در ایران. 70% کل دهک، پایین ترین دهک جمعیتی ما زن هستند، زنهای سرپرست خانوار. خب طبیعیه که این ماجرا جمهوری اسلامی گند رو بالا آورده و نمیتونه، هم راه حلی هم نداره. یا بایستی عذر میخوام، خیلی میبخشید. شما در حرفاتون خیلی زیاد به ظلمی که در حق زنان شده اشاره میکنید که چرا الان این انقلاب با شعار زن زندگی آزادی شروع شد و با خواست لغو حجاب اجباری بود و اما خب خیلی سریع، خیلی واقعا سریع از این خواست عبور کرد و به مطالبات عمومی رسید و سرنگونی رژیم. خب ما میدونیم که
چند روز پس از تقریبا یه هفته پس از سر کار اومدن رژیم در سال 57 خمینی اولین حمله‌ای که داشت و رو به زنان داشت و امروز با اینکه زنان در طول 43 سال گذشته هیچگاه تمکین نکردن به حجاب اجباری و قوانین ضد زن رژیم، اما امروز در این انقلاب زنان دقیقاً از همون نقطه‌ای که بهشون حمله شده دارن تعرض میکنن به رژیم و میدونیم که رژیم هم خیلی سران رژیم خیلی به خوبی پی بردن که دستاوردهایی رو که زنان در این انقلاب داشتن هیچ وقت دیگه نمیتونه اون دستاوردها رو پس بگیره. اما در حرفای یکی دو روز گذشته سران رژیم میبینیم که میخوان قوانین رو از این هم نسبت به زنان سخت‌تر کنن و حتی میگن که خیلی جدیتر از گذشته بر حجاب اجباری و حجاب اسلامی پای میفشاریم. این همه تعرض به حقوق ابتدایی زنان ناشی از چیه؟ با توجه به اینکه خب شما نقش زنان رو در این انقلاب خیلی برجسته میبینید و همینطور قطعا هم زنان پیشقراولان این انقلاب بودن، در صف اول بودن، رهبران این انقلاب بودن، سازمان دهندگان این انقلاب بودن. ترس رژیم از چیه که اینقدر گیر به مسئله زنان داده؟ علتش اینه که برابری زن و مرد، توجه داشته باشید، خامنه‌ای یه حرفی زد خیلی درسته دیگه به نظر من، یعنی جان کلام رو گفت برابری حق است در یه ملاقاتی که با یک جمعی از زنان به اصطلاح اسلامی داشت و فلان، همه چادر چاپچوری و فلان و اینها، گفت که برابری حق است ولی برابری زن و مرد ناحق. توجه داشته باشید. یعنی چه؟ زن آدم کهتریه، آره، حتی این در قوانین فقهی که اینها اومدن رسالت خودشون رو در این میبینن که اونا رو اجرا بکنن و تمام این زورگویی ها و مفتخوری ها و به اصطلاح این صدارت و زعامتشون ناشی از اینه که فقه رو اجرا بکنن، یه اسلام رو. مردم اول پهمه بودن، نمیدونستن، حتی مسلمانان واقعا معتقد نمیدونستن یعنی اجرای اسلام یعنی چه. یه دفعه دیدم بابا این اصلا چیز وحشتناکیه. ایرانی ها اینو تجربه کردن. ایران اولین کشوری بود که در واقع به طور رسمی اومد در یک انقلابی، واقعا اونم واقعا در نتیجه اصلاح تناقضات رژیم شاه بود که در واقع سنگ رو به اصلاح بسته بودند و سنگ رو گشوده بودند، همه جریان های دیگر رو سرکوب میکردن، دستگاه مذهب و روحانیت شیعه رو باز گذاشته بود و حمایت میکرد. طبیعی بود که اینها میداندار شدند و اینها اومدن و یه چیز عجیبی اتفاق افتاد. خود روحانیت تصمیم گرفت که اصلا خودش حکومت بکنه. یه حکومتی یه چیز نادریه، اصلا این حکومت معمولی نیست، سرمایه‌داریه، ولی در هیچ جا روحانیت، دستگاه روحانیت خودش به اصلاح نمیاد حکومت بکنه. خیلی پدیده نادری، یکی دو بار در کل تاریخ مثلا چند هزار ساله اتفاق افتاده که خود روحانیت یک کشور مستقیما حکومت بکنه. حالا اون پاپا رو فلان رو بهمان رو بگید که اونا مثلا مستقیما هم حکومت نمیکردن ظاهرا، ولی در ایران اینا حکومت کردن، اونم در کشوری که در مقایسه با خیلی از کشورهای همسایه پیشرفته تر بود و اینها باعث شد که این تجربه وحشتناک رو مردم از سر بگذرونن و در نتیجه این تجربه و تحولاتی که اتفاق افتاد و بعضی از تحولات حتی از طریق در نتیجه تناقضات جمهوری اسلامی بود که زنان در واقع پیش آمدن. مثلا توجه داشته باشید که اینها برای اینکه زن و مرد رو از هم جدا بکنن اومدن به اصطلاح اصرار کردن که بایستی در نظام آموزش کشور مثلا معلم‌های دخترها حتما زن باشن، یا اومدن اصرار کردن که همه پزشکان و اینهایی که در واقع به زنان میرسن باید تلاش بشه زن باشن و بعد بنابراین میدانی به وجود اومد که در واقع خیلی از زنان راههایی رو پیدا کردن که جلو بیان و علاوه بر این جمهوری اسلامی که به وجود اومد حتی خانواده های سنتی و فلان و اینها که تعصب داشتند و فلان دخترانشون رو حتی نمیذاشتن تا سطح دبیرستان درس بخونن
وقتی که به اصطلاح حکومت اسلامی به وجود اومد و اینها اومدن اسلام پناهیشون رو به اصطلاح پهن کردن، اینها دختراشون رو حتی تشویق کردن که نه تنها دبیرستان برن، دانشگاه هم برن، حتی خانواده های سنتی. و در نتیجه اینها زنها اومدن به میدان و مهارت پیدا کردن، تحصیل کردن. و اینها حتی تناقضات وجودی خود جمهوری اسلامی هم اینو به وجود آورد و در نتیجه یک سیستمی به وجود اومد که در واقع رویارویی مردم ایران، مخصوصا در اون حوزه هایی که روحانیت حساسیت زیادی داشت و اونجاها فشار می آورد، منفجر شد و از رویارویی از اونجا شروع شد و فلان. رویارویی همونطور که شما خودتونم اشاره کردید از اول مسئله حجاب مطرح بود، ولی اینکه در همه ابعاد زندگی اینقدر رویارویی مردم با جمهوری اسلامی به اصطلاح حاد بشه اینطوری نبود. حالا حتی به اصطلاح اون خانواده های سنتی هم میبینن که دخترش درس خونده، مهارت داره، پزشک، مهندس، اجازه نداره کار کنه. خب اون طبیعیه که آدم ها میخوان که بچه هاشون برن پیشرفت بکنند و اینها دیگه این باعث میشه که اون تناقضات وجودی جمهوری اسلامی حتی شتاب داده به ماجرا. ایران امروز براش غیر قابل تحمل شده حکومت دینی و باید برچیده بشه چنین چیزی. به نظر من این ناقوس مرگ جمهوری اسلامیه و این حالا چقدر پیشرفت کرده هنوز در آغاز راه هستیم. منتها مسلمه که پیشرویش وسیع‌تر خواهد شد. زنان کارگر به میدان خواهند اومد. زنان کار هیچ نوع حمایتی ازشون نیست. مردان کارگر حتما به پشتیبانی از زنان کارگر به میدان خواهند اومد. چرا بذارید اینها حق بیمه داشته باشن، نمیدونم بازنشستگی داشته باشن، دستمزدشون اینقدر به اصطلاح چپاولگرانه نباشه، فلان باشه. خود اینها جمهوری اسلامی با اینها چه کار خواهد کرد؟ هیچ راهی نداره. بنبست کامله و اگر بنبست قطعیه که چشمگیره، حالا پیروزی مردم در آن قطعی و چشمگیره. این که گیر و زود داره درش حرفی نیست، ولی این که سوخت و سوز نداره حرفی نیست. این قطعیه که مردم پیروز میشن. این در واقع خیزش اجتماعی هم هست. میخوان رژیم رو بندازن، ولی در عین حال یک مضمون اجتماعی بزرگی نقدن این رژیم داره. وقتی میگه زن زندگی، میگه زندگی بدون این که برابری زن و اینها بشه. حتی خیلی ها ممکنه معنی خود این شعاری را هم که میدن متوجه نشن، ولی واقعیت اینه که اگر زن و زندگی به هم دیگه گره خوردن در ایران ما، طبیعیه که بایستی جمهوری اسلامی بره، قوانین فقه برچیده بشه. بنابراینه که من فکر میکنم همون چه گفتید، این ناقوس مرگ جمهوری اسلامی نواخته شده است. رویارویی قطعیه. بله، بسیار سپاسگزارم. از زنان کارگر صحبت کردین. خب معمولا میگن که انقلاب دو فازه. فاز اولش اینه که خب مردم ناراضی به خیابون ها میان و صدای اعتراضشون رو بلند میکنن. فاز دومش هم اینه که دست به اعتصاب میزنن. خب همه میدونیم که اعتصاب مدرسه انقلاب هستش و اعتصابات کارگری ستون فقرات اعتصابات عمومیه. زنان قطعاً بخشی از زنان کارگر بخشی از طبقه کارگر هستند و نقد میگیرن از کارگران، هرچند که الان ما میدونیم که جوانای عزیزی که در خیابونها جونشون رو از دست میدن، حتی 4 جوان معترضی که اعدام شدن در طول روزهای گذشته فرزند کارگران بودن. این یعنی اینکه عملاً ما کارگران و فرزندانشون رو در خیابونها میبینیم و شاهد حضورشون هستیم. اما خب فکر میکنی چرا کارگران به عنوان یه طبقه، یه جنبش با شعار خودشون، با پرچم خودشون، هنوز اونطور که مردم انتظار دارن، اونطور که سال 57 تجربه نشون داده که کارگران میتونن نقش اصلی رو، البته کارگران صنایع کلیدی، نقش اصلی رو در اتمام انقلاب داشته باشن، تا الان نیومدن؟ موانع حضورشون چیه تا به امروز به نظر شما؟
ببینید اولا در همون که خودتون اشاره کردید، اول حرکت عمومیه، هیچ انقلابی نیست یه طبقه انقلاب بکنه، لااقل تا به حال دیده نشده. چندین طبقه، یعنی مخصوصا در دیکتاتوری ها به اصطلاح حرکت عمومیه. علیه دیکتاتوری وقتی میکنن مردم برمیخیزن، از همه لایه ها برمیخیزن. البته نسبت همهشون یکی نیست، ولی این رژیم واقعا حتی در بین سرمایه‌داران ایران هم پایش ضعیفه، شکننده است، چون رژیم ویژه‌ایه. میبینید مثلا بازار و اصناف و فلان هم اعتراض میکنن دیگه، خیلی چشمگیره. یعنی زورگویی ها، به اصطلاح راندخوری ها و فلان و اینها، حتی سرمایه داران رو هم به اصطلاح چی میگه به جان آورده. یه سرمایه دارانی میتونن راضی باشن از وضعیت که به دستگاه ولایت وصل باشن. بنابراینه که قوانین سرمایه، بازار سرمایه راحت اجرا نمیشه. دقت میکنید که خودش بتونه خودش رو سازمان بده. مسئله دیگری که وجود داره اون عبارت از اینه که فقر و فلاکت فزاینده، توجه داشته باشیم. درسته که مسئله زن اونجا اون بزنگاهیه که در واقع جرقه از اونجا بلند میشه که رویارویی مردم با خرافات و اون تاریک اندیشی های جمهوری اسلامی در مسئله زن متمرکز میشه و مسلمه که همونطور که اشاره کردم در مناطقی که روحانیت شیعه نفوذی نداره، در کردستان، در بلوچستان، احتمالاً در ترکمن صحرا فلان هم اینطوری خواهد شد، استان گلستان و اینهای دیگه، و در شهرهای بزرگ. میدونید که همین الان ایرانی ها ملت ادغام شده ای هستند. ایرانی ها در واقع مهاجرت داخلی در ایران خیلی وسیعه. حالا ایران، آیا کردها مثلا فقط در کردستان هستند، یا اینکه مثلا قزوین حالا چقدر شهر کردنشینیه، تهران چقدر شهر کردنشینه. در مورد مثلا آذربایجان این رو میشه گفت که اصلا جمعیت آذری نشین ایران در خارج از آذربایجان چند برابر جمعیتیه که حالا در آذربایجان هست. در مورد جمعیت های به اصطلاح ملیت های دیگر هم این هی داره شتاب پیدا میکنه. مهاجرت های داخلی باعث میشه که در مناطق مختلف خیزش ایجاد بشه و مردم به اصطلاح حرکت بکنند و از همدیگه دفاع بکنند. این چیز کمی نیست، یعنی مردم حالا نمیتونن از چیزات جدا. و فقر و فلاکت باعث میشه که درست در جاهایی که مردم در بهشون فشار میاد و در خانواده هایی که همونطور که اشاره کردم، مسئله فقط حجاب نیست، بلکه مسئله فرهنگی در جمهوری اسلامی، تقابل فرهنگی برجسته است، تردیدی نیست. چرا؟ یک رژیم تاریک اندیشیه و طبیعیه که افراد جامعه امروز ایران باش به انواع مختلف تقابل دارن. بنابراین رویارویی های فرهنگی و ارزشی در ایران خیلی شدیده، ولی اون رویارویی هایی که واقعاً به اصطلاح مردم در زندگیشون کاملا از هر جهت لمس میکنن و اکثریت بزرگ مردم لمس میکنن، فقر و فلاکتیه که در 40 و چند سال گذشته جمهوری اسلامی بر کشور ما تحمیل کرده است. یک موقعی ایران مقایسه میکردید GDP ایران رو مثلا با ترکیه، با کشورهای همسایه، میگم واقعا تقریبا 60% GDP تولید ناخالص داخلی ایران بود. تولید ناخالص داخلی ایران در مثلا سال 55 حتی از تولید ناخالص داخلی کره جنوبی هم بیشتر بود. خیلی مهمه. 80% به اصطلاح چیز تولید ناخالص داخلی ترکیه 80% تولید ناخالص ملی ایران بود و اینا. ولی حالا تولید کره جنوبی رو با اینجا مقایسه کنید، حتی با ترکیه مقایسه کنید تولید ناخالص داخلی رو، ببینید چقدر ما عقب رفتیم. ویرانی ها رو در نظر بگیرید در کشورمون، فاصله های طبقاتی رو بگیرید. ببینید اون چیزی که در اقتصاد میگم معمولا ضریب جینی، یعنی که نسبت
درآمد به اصطلاح دهک پایین ترین دهک جمعیت به بالاترین دهک جمعیت. ایران یکی از بالاترین نابرابری ها رو در خاورمیانه بزرگ داره، بعد از عربستان سعودی قرار گرفت. این خیلی چیز عجیبیه دیگه. این فقر و فلاکت، این نابرابری ها طبیعیه که میدونید که بی‌عدالتی و نابرابری موتور انقلابه. انقلاب رو توده ها میکنه و مخصوصا توده محروم میکنه و بنابراینه که در ایران این نابرابری مشهودتر از اونه که بشه پوشوند در اون رو. و من فکر میکنم که در این صورت از جمهوری اسلامی هیچ راهی نداره جز اینکه همه جا رو سربازخانه بکنه. ولی چقدر میشه یک کشور 85 میلیونی پهناور رو با تنوعات قومی و فرهنگی و اینها که کشور ما داره مثلا در محاصره نگه داشت؟ معلومه که این قضیه که چنین چیزی امکان ناپذیره. بنابراین من فکر میکنم که مردم ایران، سازماندهیشون، زحمتکشان ایران، حالا نکته ای رو که مخصوصا میخوام مطرح کنم که در سوال شما بود، چرا کارگرای اعتصاب نمیکنن؟ یادتون باشه در سال 57 هم اول کارگرای اعتصاب نکردن. اعتصاب کارگرها، طبقه کارگر از یک نظر طبقه شکننده، اینو مارکسیست‌های بزرگ خیلی خوب توضیح دادن، برخلاف دهقانها که در جنگ فرسایشی میتونن خودشون رو نشون بدن و به پیروزی برسن، یعنی از طریق رویارویی‌های فرسایشی. طبقه کارگر از طریق رویارویی‌های فرسایشی نمیتونه به اصطلاح بجنگه. بنابراین در یک قانون‌هایی که وقتی حرکت قانونی میشه، کارگران وقتی وارد میدان میشن که اعتصابی حرکتی که میکنن و اون حرکت نبایستی خیلی فرسایشی باشه، چرا که کارگران رو از ناخودم میندازه، تمام اقتصاد رو تعطیل میکنه. بنابراین به صورت ضربتی وارد میشن در جایی که آمادگی وجود داره. به نظر من مقدمات کار داره آماده میشه که طبقه کارگر خودش رو وارد میدان بکنه. در سال 57 هم همینطوری بود. مثلا نگاه نکنید به انقلاب مثلا روسیه که کارگران وارد میدان شدن، حتی اون موقع هم کارگران نبودن که وارد میدان شدن، سربازا بودن که بیشتر از دهقانان بودن. جمعیت کارگران روسیه اونجا 1/10 جمعیت روسیه، دهقانان بودن که به صورت سرباز تزاریسم اونا را کشونده بود، به جنگ برده بود و به جان آمده بودن و میخواستن جنگ تمام بشه و شورش دهقانان بود که در واقع انقلاب رو آغاز کرد. و جالبه که در فوریه 1917 شورش اصلی که به اصطلاح تزار رو مجبور به استعفا کرد شورش زنان بود، زنان کارگر. این خیلی از مارکسیست‌ها حتی به این خیلی توجه نمی‌کنن. بنابراینه که طبقه کارگر به صورت ضربتی می‌جنگه و اعتصاب‌ها وقتی بشه اقتصاد، کل اقتصاد مثلا در شهرها تعطیل میشه، مناطق روستایی نیست، تعطیل میشه، همه چیز از منجمد میشه. در اون صورت به نظر من شرایط باید آماده بشه. بنابراینه که من فکر میکنم که شرایط داره آماده میشه. یک مسئله هم هستش، اونه که در محلات فقیر بشین و اینها جمهوری اسلامی معمولا برخلاف رژیم شاه خیلی دیکتاتوری بسیار خیلی خشنی بود، ولی در همه محلات و فلان اونطوری نیرو نمیتونست متمرکز. اینا از اول مسجدها رو کردن پایگاه های خودشون، عملا اونجا جاسوس هاشون رو میگمارن، حتی اسلحه نگه میدارن، نمیدونم فلان و اینها. و بنابراینه که شکل‌گیری اون کمیته های محلات و فلان به کندی میتونه صورت بگیره، چون زیر کنترل به اصطلاح آخوندها هستش، اون دستگاه های به اصطلاح محلی اینها هستش که از طریق بسیج و فلان اداره میکنن، ولی با پیشروی حرکتی نمیتونه ادامه داشته باشه. تصادفاً فروپاشی در بسیج قبل از همه و سریعتر از همه پیش خواهد رفت و فلان، چون خانواده های اون نیروهایی که بسیجی هستن در محاصره مردم قرار بگیرن و ناگزیر میشن که در واقع با مردم به یه نحوی همراهی بکنن یا لااقل در مقابلشون وای نایستن.
این مسئله‌ایه که قدم به قدم جلو خواهد رفت. ولی همه اینها رو در نظر بگیریم، شتاب حوادث در ایران امروز در مقایسه با سال 57 کمتر نیست، حتی شتابانتر و تندتر هستش. بله، سپاسگزارم. پس هرچی این خیزش انقلابی طول بکشه، قطعا هرچند که به نفع رژیم هم هستش، اما نفع اصلی رو این توده های معترض هستن که میبرن، چون کم کم کمیته های محلات شکل میگیره و این کمیته های محلات همدیگر رو میشناسن، ارتباط برقرار میکنن و شروع میکنن به سازمانیابی و کارگران هم میخ آخر رو بر تابوت میزنن، اونطور که شما گفتید. خب بسیار ممنونم. اما ما در طول این مدت، این تقریبا نزدیک به 4 ماه گذشته، شاهد این بودیم که خیلی ها میخوان که این انقلاب رو میشه گفت تصاحب کنن. بعضی هم میگن که در مورد بدیل صحبت کردن الان خیلی زوده. بعضی هم این نظر رو دارن که نه دیگه وقتشه که در مورد بدیل حرف بزنیم. در حرفاتون اشاره کوتاهی داشتیم به اینکه آخوندها هیچ وقت هیچ جا بر مسند قدرت ننشستن و خمینی این کارو کرد. خب خمینی هم میگفت که وقتی برگردم میرم قم میشینم و کاری به سیاست ندارم. الان هم هستن که خودشون رو در جای بدیل میبینن و میگن که ما کاری به قدرت و اینا نداریم، فقط میخوایم که دموکراسی برقرار بشه. به نظر شما آیا این سوال من میشه گفت دو سواله و جوابای مختلفی داره. یک، آیا مردم ایران، مردمی که از همون روزهای اول با ضرباتش زیر شدیدترین ضربات سرکوب بودن، اما از همون روزهای اول خواهان سرنگونی رژیم بودن با همه ارکان نگهدارندش، قبول میکنن که از بالای سر اونها تاریخ دوباره تکرار بشه و بدیل براشون بسازن؟ و دوم اینکه آیا به نظر شما الان وقتی این رسیده که ما در مورد بدیل حرف بزنیم؟ والا من به نظرم میاد که اگر مقایسه بکنیم انقلاب کنونی رو با انقلاب سال 57، متوجه میشیم که رژیم شاه در بیرون، در بین قدرت‌های دیگه تقریبا دشمن نداشت. جمهوری اسلامی درست در نقطه مقابل رژیم شاه تقریبا متحد قابل تکیه‌ای نداره. طبیعیه که از خارج فشار زیاد میاد. اینو توجه داشته باشیم که قدرت‌های دیگری هستن که منافعشون از آمریکا و فلان و اینها گرفته تا مثلا عربستان سعودی و نمیدونم فلان و اینا، میخوان که در واقع در ایران کشور حساسیه. ما بیشترین مرزهای آبی و خاکی رو بعد از شاید روسیه در دنیا داریم، یه جزو چند کشور پرهمسایه دنیا هستیم. طبیعیه که خیلی ها میخوان که در این منطقه حساس به اصطلاح یک حکومتی بیاد که براشون خطرناک نباشه و دموکراسی در ایران، حاکمیت مردم خیلی ها را میترسونه طبیعی اون قدرت ها رو. این یک مسئله هستش. منتها در اون دوره قبل در بیرون شاه دشمن نداشت و نیرویی در داخل نبود که بتونه در واقع خودش رو سازمان بده جز روحانیت که شاه آزاد گذاشته بود. حالا بنابراین که مشکل از داخل شروع شد. در واقع در انقلاب ایران دیگران نبودن که دخالت کردن، برخلاف اون شایعات که نمیدونم در کوادولوف فلان تعیین کردند و فلان اینها. البته خب اونا منافعشون اینجا بود. اساساً در داخل به اصطلاح قدرت روحانیت که خود شاه در واقع بذرش رو آزاد گذاشته بود و اینها بود که قدرت رو گرفت و فلان. یه چیز عجیبی اتفاق افتاد دیگه. در ایران امروز تصادفاً دشمنان بیرونی رژیم خیلی زیادن و همه علیهش هستن. یه رژیم در محاصره است. این از یه نظر به نفع مردم ایرانه و انقلاب ایرانه، ولی از یه نظر به ضرره که میخوان همه اونها مداخله کنن، به نحوی آلترناتیو بسازن. ولی در داخل ایران یه مسئله که درست عکس اونه. اولا یک به اصطلاح نهادی که سازمان یافته باشه و مورد قبول مردم باشه یا اکثریت مردم که توهمی داشته باشن نداره.
تقریبا هیچ کس، همه نظرخواهی ها فلان نشون میده که چنین چیزی نیستش. و دومین نکته عبارت اینه که ایرانی ها در مثلا توجه داشته باشید در دوره شاه، در 15 سال آخر دوره شاه، شما جوان هستید شاید یادتون نباشه و اصلا ندیده اید اصلا، ولی ما دیدیم اصلا که در 15 سال آخر رژیم شاه اصلا حرکت بزرگی در واقع، شورش بزرگی از طرف مردم نبود. یعنی در واقع خیلی خفقان حادی وجود داشت و اینها. منتها در رابطه با ماجرای به اصلاح چیز امروز جمهوری اسلامی، واقعیت اینه که رژیم در وضعیتی هست که با نیروهای مردمی وسیع روبرو هستش. سازمانیابی مردم اگر در 15 سال آخر رژیم شاه در واقع هیچ نفسی نمیتونستن بکشن، در 40 و چند سال گذشته علیرغم تمام سرکوب‌ها مردم ایران تقریبا خاموش نبودن. به انواع مختلف در سطوح مختلف حرکت‌های ادامه دادن. همه بخش‌ها را آدم به شماره خیلی طولانی میشه، بخش‌های مختلف، و بنابراین نوعی آگاهی از منافع، نوعی امکانات سازمانیابی وجود داشته. ما مثلا در 10 دهه گذشته سازمانیابی که در پایین جامعه در بین زحمتکشان اتفاق افتاده، شاید ما بعد از کودتای 28 مرداد هیچ وقت نداشتیم اون چیزها. بنابراین در داخل ایران مردم میدونن چه میخوان و در واقع نه تنها میدونن که چه نمیخوان، بلکه میدونن این که تصادفی نیست که در این خیزشی که همین الان شروع شده، 4 ماه شروع شده، به یه نحوی یک چیز اثباتی وجود داره. ایرانی‌ها فقط نمیگن زن، زندگی، آزادی هم میخوان. ببینید حکومت، حتی درسته که نوع حکومت رو فعلا کسی شعارش رو نمیده، ولی توجه داشته باشید که آزادی رو تاکید دارم بر روی آزادی. مردم باید نفس بکشن. این مسئله خیلی مهمیه. چیزهای اثباتی که ایرانی‌ها دارن، آزادی مفهوم خیلی مهمیه، کلیدی هستش. بنابراینه که خیلی نمیشه سوار شد بر مردم ایران. و مردم به علاوه دوره انقلاب ارتباطات و اینهاست، مردم ایران اون موقع خبر نداشتن در دنیای دیگه چه خبره فلان اینها. مثلا جوانان ایران اونقدر چقدر موقع به اصلاح اطلاع داشتن از دنیا، کتابخونی نبود، فلان نبود و اینا، و ارتباطات نبود. حالا جوانان ایرانی تمام جریان‌های فکری رو حتی در سطح بین‌المللی میشناسن. این چیز کمی نیست. این مردم رو به این سادگی ها نمیشه به اصطلاح گول زد و اینها. من بسیار بسیار خوشبین هستم. البته مخاطرات بزرگ دشمنان وجود دارن. کشور ما به اصطلاح کشور حساسیه، منطقه ما منطقه حساسیه و طبیعیه که چنین خواهد بود. منتها حرکتی که در ایران شروع شده، بیداری هایی که به وجود اومده، سازمانیابی هایی هرچند ژلاتینی ولی پیشرفته که به وجود اومده، راحت نیست بر گرده مردم سوار شدن. مثل اون سالها یه نفر بیاد عکسش رو در ماه ببینن. مردم ایران عکس هیچ کسی رو در ماه نمیبینن. حالا همه چیز از به اصطلاح شیارهای خاک بلند میشه امروز. توجه داشته باشید. بسیار سپاسگزارم. خب اون چه که مسلمه یک بدیل بورژوایی نمیتونه جوابگوی مطالبات مردم و خواست مردم ایران باشه، اینکه در اون آزادی و برابری باشه. اما خب این بدیلی که شما ازش گفتین، بدیلی که مردم در اون آزاد و برابر باشن بدور از هر گونه استثمار و نابرابری، در چه شرایط این بدیل شکل میگیره؟ اگه کوتاه جواب بدین خیلی ممنون میشم، چون داریم به دقایق آخر برنامه نزدیک میشیم. تردیدی نیست که توده محروم، اونهایی که رنج میبرن، بهره کشی میشه ازشون، نانی حتی برای خوردن ندارن، مسکنی برای اقامت ندارند و اینها، همه این مصیبت ها که در کشور ما بیداد میکنه. حتی آب برای خوردن ندارن مردم ایران. نابود داریم میشیم ما. اینها
در صورتی میتونن سازمان یابی بکنند که البته نطفه های سازمان یابی به صورت ژلاتینی و اینها وجود داره، واقعا اصلا پیش رفت همون کشاورزی، ولی سازمان یابی اگر انسجام پیدا نکنه و خود این زحمتکشان رهبرانی از داخل خودشون از پایین بیرون ندن، پیروزی خیلی سخت خواهد بود. یعنی من به پیشروی انقلاب خیلی امیدوار هستم، ولی اینکه آیا طبقه کارگر موفق خواهد شد یا نه، بایستی مدام تاکید کنیم سازمان یابی، سازمان یابی، سازمان یابی و آگاهی و به خود تکیه کردن. این خیلی حیاتیه. همه چیز سرنوشت کشور ما، حتی منطقه ما از یه جهاتی، چون منطقه ما هم داره نابود میشه. و اگر واقعا کارگران ایران، زحمتکشان ایران متحد بشن، واقعا میتونه یک تجمع بزرگی در منطقه ما از کشورهای آزاد یواش یواش شکل بگیره. ایران میتونه منطقه با این قومیت‌ها، ملیت‌ها، زبان‌هایی که هستش و خویشاوندانی آن سوی مرزها ما همه داریم، میتونه واقعا محل تجمع بزرگی باشه برای زحمتکشان منطقه. ولی اگر نشه، فاجعه بزرگی بایستی در انتظار اون باشه. اینطوری نیست هر انقلاب در عین حال میتونه یک ضد انقلاب باشه دیگه، توجه داشته باشیم بهش. بله، خب شما از سازمانیابی نام بردین که بسیار مهم هستش، اما خب ما در طول چند سال گذشته شاهد اعتصابات و اعتراضات با شکوه معلمان بودیم، کارگران، تشکل‌ها و صنف‌های مختلفی که بسیار متشکل و سازمان یافته هستند. حتی کارگران نفت که شورای سازماندهی نفت رو داره. شما و قطعا هم در طول این 4 ماه گذشته کمیته های شکل گرفته و ما این رو از کمیته محلات، جوانان محلات میتونیم ببینیم که چقدر بیانیه هاشون رادیکال هستن. به نظر شما چقدر اهمیت داره که مثلا تشکل های صنفی معلمان که سال گذشته درخشیدن، این تشکل ها الان نه تنها معلمان، تشکل هایی که در چند سال گذشته فعالیت های پررنگی داشتن دوباره فعال بشن، در طول 4 ماه گذشته تقریبا میشه گفت ساکت بودن اونطور که باید. این تشکل ها با این تشکل های محلات که الان شکل گرفتن همدیگر به همدیگر وصل بشن و کارهای مشترک انجام بدن، به نظر شما این سازمانیابی رو به سرعت این سازمانیابی کمک نمیکنه؟ مسلما کمک میکنه. اولا توجه داشته باشی که همین الان این خیزش در همین چند ماه گذشته دانشجویان ایران نقش خیلی کلیدی داشتن. ما برخلاف گذشته که دانشجو خیلی کم بود، حالا بالای 3.5 میلیون ما دانشجو داریم در حتی شهرهای کوچک ایران. و معلم ها، ما هیچ وقت اینقدر به اصطلاح سازمانیابی سراسری از دهات دورافتاده ایران تا شهرهای اصلی ایران معلمان سازماندهی دارن و اشراف دارن، در بین مردم هستن و حالا زحمتکشتر از خیلی های دیگه هستن. بازنشستگان ما، زنان ما، توجه کنید، زنان وقتی میگیم مسئله قبل از هر چیز همون که گفتم اقتصاد توده عظیم زنان و اینها مسئله است، اینها نقش دارن در چیز. اینها سازمانیابی رو شتاب میدهند و قطعا به نظر من تعیین کننده اینها هستند و بایستی بسیار امیدوار باشیم، ولی خوشبین، به اصطلاح دلخوش نباشیم که نه همه چیز رو داریم. باید آدم نگران به اصطلاح اون ضعف‌هامون باشیم تا بتونیم به اصطلاح خودمون رو جمع و جورتر بکنیم. ولی ایران حرکتش همین الان با خیزش هایی که هستش، با سازمانیابی هایی که هستش، به نظر من در سطح جهان می‌درخشد. این مسئله کمی نیست. بله، بسیار سپاسگزارم. خب شما اگر پیام خاصی دارین یا نکته‌ای که دارین که در طول حرفاتون بهش اشاره نکردین، خیلی ممنون میشم در 1-2 دقیقه بیان کنید. حالا من فکر میکنم که مردم ایران بیداریشون قطعیه و بیدار شدن، مدت هاست که بیدار شدن.
مسئله سازمانیابی است و سازمانیابی کاری است دشوار، زمانگیر و قدم به قدم پیش میره. ولی در این زمینه هم ایرانی ها دستاوردهای بزرگی دارند و ما میتونیم مخصوصا در مناطق حساس کشور، مخصوصا در شهرها، میتونیم در واقع نه تنها رژیم رو براندازیم، بلکه در واقع اقتدار مردم رو پیریزی و پایه‌ریزی بکنیم و مسلمه که قدم به قدم اگر دموکراسی وجود داشته باشه، سازمانیابی ها، به اصطلاح نیروهای پایین سرکوب نشن، تحت کنترل قرار نگیرن، و باید تلاش کرد که از دموکراسی قاطع دفاع بکنیم تا اینکه بتونیم به اون منافع زحمتکشان کشور و سازمانیابیشون شتاب بدیم. این مسئله خیلی حیاتی. به نظر من این رو بایستی فراموش نکنیم. بله، بسیار بسیار سپاسگزارم از اینکه وقتتون رو در اختیار برنامه ما گذاشتین. منم تشکر میکنم از شما که فرصتی دادید که صحبت بکنم. زنده باشید. اختیار دارین. بله بینندگان عزیزان، چه که تقدیمتون شد گفتگویی بود با رفیق محمدرضا شالگونی، فعال سیاسی و عضو سازمان کارگران انقلابی ایران راه کارگر. با سپاس از اینکه تا این لحظه با ما همراه بودید. تا دیداری دوباره شاد و سربلند باشید. به امید پیروزی. برای زن، زندگی، آزادی. پاشو بیا بیرون سرتو بالا کن، پاشو اسم مهسا رو صدا کن، پاشو بیا همه قفلا رو بشکن. زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی. پاشو بیا بیرون شهرتو بس بگیر، اختیار فرداتو دست بگیر. پاشو بیا بیرون دیروزو بکن. زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی. زن زندگی آزادی.